رها کردم این سرزمین راز مرگ، به بابل چو وارد شدم بی نبرد. سپاه من آزار مردم نکرد، من بردهداری برانداختم، به کار ستم دیده پرداختم. کسی را نباشد به کس برتری، برابر بود مسکر و لشکری. پرستش به فرمانم آزاد شد، معابد دگر بار آباد شد. به دستور من صلح شد برقرار، که بیزار بودم من از کارزار. میان دو دریا در این سرزمین، خراجم داد شاه و چادر نشین. شهر ویران را سپس خانه دادم با آواره ها. مرا در جهان دیار آمش است، به گیتی شکوفایی و دانش است. چه روزی مرا عمر پایان رسید، زمانی که جانم ز تن برکشید. نه تابوت باید مرا بر بدن، نه با مومیایی کنیدم کفن. در بند این پیکرم